محاوره بین خدا و انسان. خدا: جهان را ز یک آب و گل آفریدم، تو ایران و تاتار و زنگ آفریدی. من از خاک پولادی ناب آفریدم، تو شمشیر و تیر و تفنگ آفریدی. تبر آفریدی نهالی چمن را، قفس ساختی طایری نغمه زن را. انسان: تو شب آفریدی، چراغ آفریدم، سفال آفریدی، ایاغ آفریدم، بیابان و کهسار و راغ آفریدی. خیابان و گلزار و باغ آفریدم. من آنم که از سنگ آیینه سازم، من آنم که از زهر نوشینه سازم.